بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم یک جملات دیگری رو از پاراگراف سوم زیارت عاشورا یا همون سیاق سوم ما تو اصطلاح تدبر بهش میگیم، میخوایم با هم دیگه بخونیم، بفهمیم و یه تأملی داشته باشیم به امید خدا. ولعن الله آل زیاد و آل مروان ولعن الله بنی امیة قاطبه ولعن الله ابن مرجانه ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا ولعن الله امة اسرجت و الجمت و تنقبت لقتالک. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید توی این قسمت از زیارت عاشورا گروه‌هایی و افرادی با اسم مشخص مورد لعنت قرار گرفتند. درباره لعنت در پاراگراف قبلی مطالبی مطرح شده، تقدیم کردیم و انشالله در این منزل میخوایم مشخصاً به معرفی این اسامی بپردازیم به اندازه بضاعت وقتمون و یه جنبندی از این قسمت داشته باشیم. راجع به آل زیاد بذارید بحثم رو با این عبارت شروع کنم. یکی از شهدای کربلا به نام مالک ابن انس کاهلی یا انس ابن حارث کاهلی در رجزی که تو میدون میخونده در روز عاشورا شعری رو داشته بیان میکرده که یکی از ابیات اون شعر این بود: آل علی شیعة الرحمن آل زیاد شیعة الشیطانی. آل علی علیه السلام رو به عنوان شیعه خدا و آل زیاد رو به عنوان شیعه شیطان معرفی میکرده. این معرفی از آل زیاد انصافاً معرفی درستی بود. بگذارید یه مقدار راجع به زیاد با هم صحبت کنیم. زیاد کی بود؟ آل زیاد کی بودن و چرا مستحق لعنتن این افراد؟ زیاد یک پدری داشت به نام عبید، یک غلامی بود پدر او، زیاد ابن عبید. در واقع تو خونه عبید به دنیا آمده بود. در دوران امامت خلافت حضرت علی علیه السلام با پیشنهاد عبدالله ابن عباس که اون وقتا حاکم بصره بود برای سرکوب یه شورش به فارس اعزام میشه. این زیادی که راجع بهش صحبت میکنیم. و از طرف عبدالله ابن عباس فرماندار فارس میشه، اون شورش رو سرکوب میکنه و عبدالله ابن عباس که اون زمان استاندار بود و در بصره از طرف حضرت علی علیه السلام منصوب شده بود، این زیاد ابن عبید رو به عنوان فرماندار فارس انتخاب میکنه. اون وقتا فرمانداران مناطق جنوبی ایران مثل اهواز، فارس، کرمان، سیستان، اینا از طرف والی بصره انتخاب می شدن. فرمانداران مناطق شمالی ایران مثل ری، جبال، خراسان، اینا از طرف والی کوفه انتخاب می شدن. یعنی یک والی کوفه اونها رو منصوب می کرد، یک خطه ای از مملکت اسلامی تحت ولایت او بود. والی بصره هم فرمانداران جنوب ایران رو منصوب میکرد و خطه ای از بلاد اسلامی تحت فرمانروایی او بود. عبدالله ابن عباس که والی بصره بود زیاد ابن عبید رو به عنوان فرماندار در فارس منصوب میکنه. تو همون زمان معاویه تلاش میکرد که زیاد ابن عبید رو فرزند ابو سفیان معرفی کنه، بگه زیاد ابن عبید برادر منه. علی علیه السلام اصلا این مطلب رو قبول نداشت و به زیاد ابن عبید میگفت نکنه این حرف رو قبول بکنی. میدونست که معاویه نقشه‌ای در سر داره برای زیاد ابن عبید، لذا حضرت نامه‌ای نوشت به زیاد، گفت هیچ وقت این مطلب رو قبول نکن. معاویه مکر و حیله‌ای در سر خودش میپرورونه، میخواد تو رو داداش خودش معرفی کنه و اهدافی داره از این مسئله. حتی علی علیه السلام قبلتر هم در یک مجلسی که ابو سفیان هم اونجا حاضر بود، ابو سفیان اعلام کرده بود که زیاد فرزند منه و حضرت علی علیه السلام به شدت او رو نهی کرد، گفت این حرفو نزن، زیاد تو خونه پدرش یعنی عبید به دنیا اومده. تا اون زمانی که حضرت علی علیه السلام حضور داشتند و هنوز به شهادت نرسیده بودند، تلاش میکردن که نه خود زیاد این مسئله رو قبول کنه نه دیگران درباره او بپذیرن که او فرزند ابو سفیانه. از این مسئله نهی میکردن زیاد رو. بعد از شهادت حضرت علی علیه السلام همین زیاد ابن عبید نسبت خودش رو با ابو سفیان پذیرفت، یعنی معاویه خریدش. معاویه گفتش که زیاد تو برادر منی، پدر هر دوتامون ابو سفیانه. وقتی
قبول کرد زیاد این نسبت رو، عملا اقرار کرد، عملا خودش علنی کرد، ادعا کرد که بله من یه فرزندی هستم نامشروع از ابو سفیان، پدر من اون کسی که تو خونش به دنیا آمدم یعنی عبید نبوده. وقتی زیاد رو عملا خرید معاویه، ارتقاء رتبه بهش داد، فرماندار فارس بود کردش استاندار بصره و بعد در ادامه استانداری کوفه رو هم بهش داد. یعنی عملا مدت زیادی هم کوفه هم بصره و هم فرمانداری های ذیل این دوتا استانداری همشون تحت امارت و ولایت زیاد ابن عبید بود که از اینجا به بعد میتونیم بهش بگیم زیاد ابن ابی سفیان یا زیاد ابن ابیه، یعنی چون دیگه معلوم نشد پدرش کیه، بالاخره پدرش عبید بوده، پدرش ابو سفیان بوده، همه او رو فرزند عبید میشناختن، خودش گفت من فرزند ابو سفیانم، ابو سفیانم این ادعا رو مطرح کرد، معاویه هم این ادعا رو مطرح کرد. جایی که خودش قبول کرد دیگه عملا از اون اعتبار و ارزش افتاد. خیلی از بزرگان ممالک اسلامی دیگه با او قطع رابطه کردن به خاطر اینکه قبول کرد فرزند نامشروع ابو سفیانه. این زیاد ابن ابی به شدت بر سلطنت معاویه تأکید داشته، یعنی میگفته که آقا معاویه سلطانه. میتونیم بگیم اولین کسی که اسم سلطان، اسم شاه گذاشت روی به اصطلاح خلفای ممالک اسلامی همین آقای زیاد ابن ابیه بوده. در این دوران از عمر خودش ایشون قبلا توی صفین در رکاب حضرت علی علیه السلام می جنگید، تظاهر می کرد که شیعه است، محب حضرت علی علیه السلامه، ولی دیگه اینجا نون به نرخ روزخوری دیگه. وقتی شد عامل معاویه، نوکر معاویه که شد، دیگه خودش پیگیر بود که مردم علی علیه السلام رو دشنام بدن. سخت می گرفت به شیعه ها. اگر کسی حضرت علی رو دشنام نمیداد اونو میفرستاد زندان، تبعید میکرد به شام، مثلا نزد معاویه که او رو مورد آزار و اذیت قرار بده. خیلی از شیعیان رو کشت، برخی از بزرگان شیعیان رو تو کوفه دم در خانه خودشون به دار آویخت. بزرگانی از شیعیان مثل حجر ابن عدی رو هم همین زیاد ابن ابیه لعنت الله علیه کشته. حالا آل زیاد کیان؟ آل زیاد فرزندان و نسل این زیاد ابن ابیه هند. اینا عملا یه تیره نامشروعی از بنی امیه. آل زیاد کسانی هستند که با سرکردگی پدرشون زیاد ابن ابیه جنایات زیادی رو علیه اهل بیت علیهم السلام مرتکب شدند، علیه شیعیان مرتکب شدند. یکی از جنایات بزرگی که به دست آل زیاد رقم خورده همین حادثه عظیم عاشوراست که عبیدالله ابن زیاد، یکی از پسران زیاد ابن ابیه، به عنوان فرماندار یا فرمانروای کوفه، استاندار کوفه، میدونید که چه نقش آفرینی خاصی داشت در شکلگیری واقعه عاشورا. این آل زیاد. اما آل مروان رو هم یه مقدار معرفی کنیم. مروان ابن حکم که سردسته آل مروانه، خودش از تیره بنی امیه بوده، داماد عثمان بوده و متهم بوده به سوء استفاده گسترده از بیت المال مسلمین. ببینید اون زیاد ابن ابیه به خاطر قدرت طلبی مسیر انحرافی رو رفت. ولی یک روز در دستگاه علی علیه السلام خدمتگزاری بود، کارگزاری بود، کار میکرد، از خود شایستگی هایی رو هم نشون داده بود، ولی قدرت طلبی باعث شد که اتهام ولد نامشروع رو قبول کنه و تو دستگاه پلید معاویه مشغول به خدمت بشه و اون جنایات رو مرتکب بشه. این مروان ابن حکم هم در دستگاه عثمان بود، ولی سوء استفاده گسترده مالی داشت. انحرافاتی که در حوزه مالی اتفاق افتاد، حالا به زبان امروز مثلا گفته میشه اختلاس ها و جابجایی اموال و ارتشا و چیزهای دیگه، او رو به انحراف کشید. این یک کسیه که در دوران تسلط خودش حالا بر امور سیاسی و اجتماعی محرک قتل امام حسن علیه السلام توسط جعده لعنت الله علیها بوده. این شخصیه که مانع دفن امام حسن علیه السلام در جوار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شده. این آقای مروان ابن حکم از طرف معاویه والی مدینه بوده، با خودش که بعد از یزید و بعد از معاویه دوم به خلافت رسید. خود مروان بعد از معاویه دوم خلیفه شد، یعنی با یک فاصله بعد یزید.
و بعد از او هم 9 نفر دیگه از مروانی ها فرزندان او همه خلیفه شدن. 10 تا خلیفه مروانی ما داشتیم که در دوران این 10 خلیفه مروانی 2 امام بزرگوار به شهادت رسیدن، یعنی امام سجاد علیه السلام و امام باقر علیه السلام توسط همین خلفای مروانی به شهادت رسیدن. خب درباره او هم به هر حال اخلاق سوء و رفتار زشت و ناپسند تا دلتون بخواد نقل شده. و اما بنی امیه رو هم بگم. قرآن کریم سوره اسراء آیه 60 یک اشاره‌ای داره به شجره ملعونه، می‌فرماید و اذ قلنا لك ان ربك احاط بالناس و ما جعلنا الرؤيا التي اریناک الا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن و نخوفهم فما یزیدهم الا طغیانا کبیرا. جریان شجره ملعونه چی بود؟ یه روز پیامبر گرامی اسلام در خواب دیدن. ببینید و ما جعلنا الرؤیا التي اریناک، یه خوابی رو خدا به پیغمبر نشون داد، عملا نوعی به پیغمبر مطلبی رو وحی فرمود، چون خواب انبیا مثل خواب آدمای عادی نیست، نوعی از ارتباطشون با عالم بالا و نوعی از وحی الهی به اونها در خواب اتفاق میفته. خدا میگه اون رویایی رو که به تو نشون دادیم اون رویای فتنه ای بود برای مردم. جریان این فتنه چی بود؟ الشجرة الملعونة فی القرآن، شجره ملعونه در قرآن کریم. حضرت چی خواب دیده بودن؟ خواب دیده بودن که بوزینگانی از منبر ایشون بالا میرن، منابر زمین پر شده از بوزینگانی که از اونها دارن بالا میرن. خود حضرت وقتی رویای خودشون رو تفسیر و تعبیر فرمودن، روایاتی هست که فرمودن اینها بنی امیه هستند. به مردم درباره بنی امیه هشدار دادن. بنی امیه همون شجره ملعونه‌ایه که خط ولایت رو در فرهنگ اسلام به چالش کشید، به یک چالش جدی. از خود امیه بگیرید تا به ابو سفیان برسید، تا به معاویه و یزید ابن معاویه و همینطور به خلفای بعدی، خلفای مروانی و غیره، اینا همه فرزندان امیه هستند. شجره طیبه در قرآن کریم شجره ولایته و حتی میشه گفت اون شجره‌ای که حضرت آدم علیه السلام نهی شده بود از این که به اون دست ببره به سمت اون، همون شجره ولایته. حضرت آدم علیه السلام بنا بود ولی الله بشه، ولی قرار نبود خودش به سمت ولایت دست ببره، باید صبر میکرد تا خدا او رو به مقام ولایت برسونه. یک عجله ای رو شیطان اینجا بر ایشون تحمیل کرد و اون اتفاقاتی افتاد که شنیدید، خوندید، میدونید. شجره خبیثه نقطه مقابل شجره طیبه و شجره ولایته که متاسفانه باید بگیم بعد از پیامبر گرامی اسلام این بنی امیه بودن که تنه و ساقه ها و شاخ و برگ شجره خبیثه رو تشکیل میدادن. بنابراین در همین زیارت عاشورا هم بنی امیه با بیانی قاطع مورد لعنت قرار گرفتن. خدا لعنت کند بنی امیه را، همشون را، قاطبه. حالا ممکنه یه سوالی هم براتون پیش بیاد، آقا اگر تو بنی امیه یه وقتی کسی مؤمن بود چی؟ خب مسلما مؤمنان از لعنت خدا دورن، مشمول رحمت خدا هستن. اگر کسی مؤمن بوده، اهل توبه بوده، اهل یاری اهل بیت علیهم السلام بوده، که کسانی هم تو بنی امیه واقعا همینطوری بودن، تاریخ هم نقل کرده، اینها دیگه مشمول لعنت نیستن. اصلا اینها جزء شجره خبیثه بنی امیه محسوب نمیشن، اینا ملحق میشن به همین شجره طیبه. قرآن کریم و فرهنگ دین هیچ وقت به خاطر اصل و حسب و نسب صرفا کسی رو مشمول لعنت یا رحمت قرار نمیده. اون باورها و عملکرد خود انسان هاست که اونها رو سزاوار رحمت میکنه و یا سزاوار لعنت. در ادامه میفرماید که خدا لعنت کند ابن مرجانه را. ابن مرجانه کیه؟ ابن مرجانه به نام مادرش داره خونده میشه که معمولا تو عرب وقتی کسی رو به نام مادرش میخونن میخوان بگن یعنی مادر او مادر سالمی نبوده، پاکیزه نبوده، پاک دامن نبوده. ابن مرجانه همون عبیدالله ابن زیاده، یکی از فرزندان زیاد ابن ابیه که امام حسین علیه السلام در یه حدیثی داریم از ایشون فرمود الا ان الدعی ابن الدعی قد رکزنی بین اثنتین بین السلة و الذله و هیهات من الذله. بدونید این ولد نامشروع، فرزند ولد نامشروع
ما را بین دو چیز مخیر کرده، یا بین اینکه شمشیر را بپذیریم یا ذلت را بپذیریم، و ذلت از ما دوره، ما شمشیر رو میپذیریم، هیچ وقت به ذلت تن نمیدیم. هیهات من الذله. اونجا که حضرت میفرماید ان الدعی ابن الدعی، این فرزند نامشروع، در واقع این نامشروع فرزند نامشروع، منظورش عبیدالله ابن زیاده. عبیدالله فرزند زیاد، نامشروع فرزند نامشروع. ایشون هم والی بصره بود. یزید او رو مأمور کرد به کوفه، کردش والی کوفه. یه انسان قسی و بیرحمی بود، اصلا به کوفه گمارده شد که بیاد مقدمات جنگ با امام حسین علیه السلام رو تدارک ببینه. عبیدالله اومد به کوفه چون شنیده بود، دانسته بود و خبردار شده بود دستگاه حاکمیتی که قرار امام حسین بیاد کوفه و با همراهی مردم کوفه قیام کنه علیه یزید. او آمده به کوفه که جلوی این قیام رو بگیره. قیام مسلم رو با تطمیع و تهدید سرکوب کرده، لشکر تجهیز کرده، به سوی امام حسین علیه السلام اعزام کرده، خاندان ابا عبدالله علیه السلام رو به اسارت گرفته، به سر مطهر سید الشهدا علیه السلام در دارالاماره خودش توهین کرده، جسارت کرده، با حضرت زینب سلام الله علیها مجادله کرده. شخصیتی است خبیث، پلید و مشمول لعنت خدا و ملائکت الله و همه مؤمنان در طول تاریخ. عمر سعد کیه؟ عمر سعد سرلشکر عبیدالله ابن زیاد تو کربلا. همین عبیدالله لشکر که تجهیز کرد فرستاد به کربلا، سرلشکرش عمر سعد بود. به طمع فرمانروایی ری آخرت خودش رو به دنیا فروخت. گفت منو قرار بکنن والی ری. دلش خوش بود به این که چون عبیدالله والی کوفه است و ری رو هم، فرماندار ری رو ایشون انتخاب میکنه، یه خوشخدمتی برای عبیدالله بکنه و منصوب بشه به عنوان فرماندار ری. افتخار کرده که اولین تیر رو به سوی لشکر امام حسین علیه السلام او پرتاب کرده. فرمان تاختن اسبها بر بدنهای مطهر شهدای کربلا فرمان او بوده و امام حسین او رو نفرین کرده. تو بعضی از منابع نقل کردن که امام حسین به عمر سعد گفت نمیترسی از خدا با من میجنگی؟ تو که میدونی من کیم. این گروه ها رو رها کن، بیا نزد من، بیا پیش من، مقرب درگاه خدا بشی. عمر سعد گفت از اون میترسم که خونم رو خراب کنه. امام فرمود من برات خونه میدم. گفت میترسم اموالمو بگیرن. امام فرمود بهتر از اونو بهت میدم. ساکت شد، جوابی نداد. امام در حالی که جلسه با عمر سعد رو ترک میکرد فرمود خدا به زودی تو را در بسترت بکشد و در روز قیامت نیامرزد. امید دارم از گندم عراق جز اندکی نخوری. عمر سعد گفت اگر گندم نباشد جو خواهد بود. و اما اون آخرین شخصی که توی این فراز لعنت میشه شمره. شمر از سرکردگان خوارج تو کوفه. یعنی ببینید اون فساد شمر فساد فکریه. ما تا اینجا چند نوع فساد رو دیدیم. فساد ناشی از قدرت طلبی مثل زیاد ابن ابیه و عبیدالله ابن زیاد و اینا. فساد ناشی از ثروت طلبی مثل مروان و آل مروان که اون از اونجا نشأت گرفت. اینجا فساد فکریه. او اندیشه باطل داره و به خاطر اون اندیشه باطلش متاسفانه راه کج کرده. یه روز سرباز علی علیه السلام بوده در صفین، اما بعد اومده در جرگه خوارج در مقابل حضرت قرار گرفته. سرکوب قیام مسلم درست کار عبیدالله بود ولی زمین سازیش با شمر بود. عمر سعد کم مونده بود با امام حسین علیه السلام از در صلح و سازش در بیاد و عبیدالله ابن زیاد هم کم مونده بود راضی بشه به اینکه جنگی با امام حسین در نگیره، ولی اونی که آتش افروزی کرد و نذاش که این جنگ کنسل بشه، این جنگ منتفی بشه، شمر بوده. فرمانده جناح چپ لشکر عمر سعد بوده. میشه گفت به یه معنای طبق بسیاری از نقلها قاتل امام علیه السلام هم همین شمر ملعون بوده. فرمان حمله به خیمه ها رو صادر کرده و برای قتل امام سجاد علیه السلام تلاش زیادی کرده. امروز جلسمون گذشت به معرفی این چهره ها و این گروه ها برای اینکه بدونیم چه کسانی در مقابل امام حسین علیه السلام ایستادند و چه انحرافاتی از کجا شروع شد که منجر شد به قتل امام حسین علیه السلام. سرکردگانی که
مصالح آخرت خودشون رو فروختن به دنیا، فروختن به ثروت، به قدرت، به شهرت طلبی و به خاطر فساد فکری که به وقتش دنبال معرفت نبودن، دنبال تربیت نبودن. متاسفانه یک چنین فجایعی رو در امت اسلام رقم زدند و یک چنین فتنه ای رو برای امت اسلام ایجاد کردند. و لعن الله آل زیاد و آل مروان و لعن الله بنی امیة قاطبه و لعن الله ابن مرجانه و لعن الله عمر ابن سعد و لعن الله شمرا و لعن الله امة اسرجت. اسرجت یعنی چی؟ یعنی زین گذاشتن رو اسبا. و الجمت یعنی لگام به دهان اسب ها زدن. و تنقبت لقتالک یعنی زره به تن کردن، نقاب زدن برای جنگ با تو یا ابا عبدالله علیه السلام. خودشون رو آماده کردند. خدا تمام اینها رو مشمول لعنت ابدی خودش قرار بده و از رحمت خدا دور باشن. انشاءالله که ما هم بتونیم در زندگی خودمون در صف یاران امام حسین علیه السلام، یاران آخر الزمانی سید الشهدا علیه السلام، در رکاب امام زمان علیه السلام با آل زیاد و آل مروان و بنی امیه و عبیدالله و عمر سعد و شمر زمانمون بجنگیم انشاءالله تا برپایی قسط و عدل. تشکر میکنم از همه اون عزیزانی که با تبلیغشون باعث میشن دیگرانی به فرهنگ قرآن و فرهنگ اهل بیت علیهم السلام دعوت بشن و از همه اون عزیزانی که با حمایتشون کمک میکنن تا هر کدوم از ما بتونیم یه قدم بلندتری برای ترویج فرهنگ قرآن و اهل بیت برداریم. انشاءالله ثابت قدم باشید، این راه رو با هم بریم تا سرمنزل مقصود. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه انشاءالله.